دوستانی که به زیارت اربعین مشرف میشن سعی کنن کاروانی برن، سعی کنن تکی نرن. در هیچ نبردی کسی تکی شرکت نمیکنه، حتما باید بره عضو یگانی بشه. ما در زیارت و حماسه پیاده روی اربعین هست که میتونیم تشکل مؤمنین رو تجربه کنیم. هیئت‌ها مسئولیت بیشتری دارن درباره این که مردم رو با سازماندهی کاروان‌های هیئتی ببرن. هیئت‌هایی هستن که ممکنه مسئولانشون زیاد انگیزه نداشته باشن یا دو فکر فرو نرفتن برای هیئت بردن به اربعین. شاید بعضی از مسئولین هیئت‌ها خودشون بلند میشن میرن همینجوری راه میافتن. نمیشه 2 میلیون نفر یا بلکه بیشتر بدون تشکیلات و سازمان در یک سفر خارج از کشور با این همه دشواری ها راحت برن بیان. ولی وقتی که کاروانی برن سازماندهی اینها بسیار سهل خواهد بود و بعد مراقب رفتار هم دیگه هستیم. ممکنه یه وقتی یک کسی با ما بیاد ناآشنا باشه، یه جایی ناراحت شد، ناراحتیشو برطرف میکنیم، برخورد پیش اومد جمعش میکنیم، ماجرا رو بالاخره اینها در قالب کاروانها و هیئت‌ها شکل خواهد گرفت. هیئت‌ها نقش کلیدی دارن. جدی بگیریم مسئله تشکیلات رو. در هیچ نبردی کسی تکی شرکت نمیکنه، حتما باید بره عضو یگانی بشه. اینجا مرکز مقاومت است.